دوستا و قامای گل سلام. در زی روزه است یک چند تاریخی واقعات شده و شما لازمی است که از توی سوشل میدیا یا مینستریم میدیا شما نیوز رکست اخبار رکست نه صرف لمحه به لمحه با خبر شدین، بلکه شما کست انواع و اقسام افراد ماهر رکست و افراد با خبر تجزیه های از نارم کست دزی باره کست شنیده باشین. پس جایز منی است که ما بایم یک تجزیه از خود کست دزی باره کست پیش کنم، لیکن متر که مازی پیشم کست قد شما ایره گفتم و در عنوان یک تردیشن خو ما ایر کست خیال منم که اگر اگو تاریخی واقع شد که در نظر از ما کست بسیار اهم است که مو خبر باشی که دنیا در کدام طرف موره، ما کست یک شخصی تجزیه از خود خوره پیش از این نقطه نگاه منم که از این مو چیز یاد گرفته میتونه به عنوان یک قوم کستم دیگه. ما همزو خاطر وقتی که ما این نقطه نگاه که ما در رو پیش منم یک شخصی نقطه نگاه دیگه ایر کسته ما دعوا نمونم که ما کسته یگو ماهر آدم استم یگو اکسپرت آدم استم، نه ما گو ماهر گو اکسپرت آدم نیم، بلکه ایر دینوان یک شاهد زنده از یک واقع تاریخی کسته بیانم و مطابق فهم از خود خو که مطلب دنیایی که در عموم نشسته این تاریخی واقعات که منیزم میشه امید دنیا کسته از لحاظ یک شاهد زنده کسته در نظر از ما مطلب ما چیز پرسپکتیو در اون دوباره و ما گفتم شاید از خاطر زی برای قوما کسته دلچسب باشه، چرا که ما منبری از قوم هستم و اکسپریانس از ما کسته یا تجربات از ما کسته قد تجربات بسیار قومای دیگه کسته مشترک هسته دیگه. امروز خاطر گفتم شاید کسته برای ازنم کسته دلچسب باشه. خب دیگه واقعیت خاورمیانه در زبان فارسی کسته مو مگی یا کی میدل ایست مو د انگلیش کی مگی در زی روزا کسته جای یا جگه تاریخی واقعات است دیگه. همونطور که شما خبر هستین لازمی نیست که ما مطلب شما خبر کنم که یک طرف ازی واقع کسته اسرائیل است و دیگه طرف کسته اونا کی ور مگه اکسیس اف رزिस्टेंस یا محور مقاومت. به هر حال دیگه ما کدام واقعی ازی تاریخی واقعات کسته مو چیز یاد گرفته میتونی یا مطلب کدام اکسپکت ازی کسته بریز ما همسته پیش ازی که ما دوباره ازو گپ دیم ما اینچ کسته میخوایم یک چیزی که تعلق شی قد اسرائیل است در نظر از ما او رو ماول کسته منشن کنم اگرچه او کسته ایرریلیونت است دزی واقعاتی که دزی روزا موشه لیکن او کسته بریز مو زیاد ریلیونس داره دیگه. همزو خاطر ما میخوایم می واقع کسته ول کسته کم شیر کن واقع نیه بلکه یه تر بگی که یک انترپریتیشنی از بیبلیکل ایونتس است از همونطور که مو قرآن کسته تفسیر منیم همونطور کسته بایبل را که مثلا یهودیا کسته مطلب توغ منه تفسیر منه دیگه او شاید کسته برای از مو کسته برای از مو مردم یعنی آزره کسته شاید آموزنده باشه دیگه. همونطور شما خبر هستین در مطابق اسلامی چیز هم کسته واقعه کسته بیان منه بز یهودیا کستم واقعه که بیان نه اونم اندازی از خود کسته بیان او چیز است او مگه مطلب تمام شما خبر هستین که اسلامی والا هم کسته عیسائی و یهودی والا کسته هم سه مذاهب کسته منی ازی کسته سه ادیان کسته بله زی نقطه متفق کسته که مردمای یهودی کسته یک زمان کسته در مصر در عنوانی غلام کسته اونجا زندگی میکرده یعنی عرصه غلامی از نکسته بسیار دردراز شده دو خز دردراز شده که اونا کسته خوی و بوی چیزر کسته نه صرف کسته زندگی مصری کسته انتخاب کرده طرز زندگی زونا کسته بسیار اونار زیاد متاثر کرده بلکه خوی بوی غلامی هم کسته منی پوست از نکسته جگشته دیگه. همزو خاطر وقتی که حضرت موسی کسته وقتی که اینار مستن کسته نجات میده علمات طریقی زور کار ندارم که مطلب چطور نه به هر حال اینار کسته گو طریقه از مصر کسته برو بدرمنه وقتی که اینا مطلب از گیر مصریا کسته آزاد میشه دیگه اینا کسته قد حضرت موسی علیه السلام کسته جنگ و جنجال کدو کسته شروع منه دیگه کسته حساب کنو ده دیگه زبان کسته بغاوت کسته ده خلاف امزو آدم شروع نه که اونار کسته آزاد کدد دیگه اینا کسته واپس امو تردیشنار کسته کوشش میکرد کنن امو قرار که مطلب اینا
د مصر مکد یعنی خوی بوی مصر کسته سیکند نیچر از نکسته جور شدت دیگه حضرت موسی گفت دیار مخ شما را از خاطر زی آزاد کردم که شما از خود یک قوم باشین، شما از خود یک انفرادی کسته شخصیت داشته باشین و رسم و رواج و طریقه و اطوار مصریار کسته شما باید لکن شما کسته مو ترکی مطابق مذهب از ناسته مطابق انزو اطوار کسته مطابق از کسته رفتار کنه دیگه اونا کسته گب حضرت موسی کسته ما کسته این جنرال در رو بیانم کسته اونا کسته گبایز نار کسته گوشتم کرد امزو خاطر کسته خدا کسته الان کی شروعاتش کسته اینا از مصر کافی دور رفته بودن لیکن از بعد کسته خدا کسته حکم میده که اینا کسته واپس طرفی صحرا باین و برای مدتی 40 سال کسته اینا در صحرا کسته سرگردان و پریشان کسته باشن. خب این کسته بسیار ما دزی کار ندارم که مطلب این واقعات لیجند است یا واقعا کسته تر شده یا نشده یا صرف قصه و استوری است. بخیر حال ما دزی نش کسته کار ندارم. اصل گب چیز است، اصل اون نقطه است که ما کسته زی یاد گرفته میتنه. خب او چیز است که وقتی که مطلب تو حکم مطلب یک قوم که کلو دیر کسته زیری غلامی کسته بمونه یا زیری خود اختیار خود نداشته باشه، اختیارش کسته در دست یگو کسی دیگه کسته باشه دیگه او استی کسته منی نمزی چیزه کسته او خوش موشه که وقتی که او آزادم شونه نه او کسته از آزادی خوشی نمایه، او کسته کوشش نه که واپس دمزو اولد ویس کسته بوره، واپس کسته دمزو چیزی غلامی بوره دیگه. ایمی چیز را کسته شما منی آزرم کسته شاید شما کسته محسوس کرده باشین آزرگویی که بسیار کسته زیری مثلا کسته در وطن بودن یا فر مثال کسته در دیگه ملکایی که مهاجرت کردن لیکن اونجا آزادی نداشتن، بسیار کسته مثلا کسته زندگی محدود کسته داشتن، تر فردی آزادی ها نداشتن، از خود کسته اختیار نداشتن، حق و حقوق کسته چیزه نبودن. لیکن وقتی که اینا کسته در ملکایی که مثلا آزاد مورن در اونچ کسته که مثلا بیتن اختیار داشته باشن الان که اختیارات دارن، حق دارن، حقوق دارن لیکن ذهنی طور پر برای زو چیزا کسته آماده نیه. واپس کوشش نقدم زو کونه شناختی که غلامی والا باشه یا فر مثال کسته محدود آزادی ها باشه یا فر مثال کسته اختیار خور نداشته باشه یا فر مثال مو خوی بویی که مثلا در اونج بال کده که مثلا کسته بخشش باشه ما این لفظ را استعمال نم خوش ندارم این لفظ استعمال کنم که چمچش نه یا فر مثال قد دیگه خود خور بچسپن کنه همون قرار که دیگه جایم که اونا کسته در اونجا مکچر که خوی بوی را کسته بال کرد. یعنی خاطر یه واقع کسته برای مور ریلیونت بود در او کسته انسان کسته محسوس مونه که اگر تو فر مثال قد از او قافله اون بودی و زمان کسته که یهودیایی که آزاد شده بود و حضرت موسی قوم خورم گفت و قومش گبش گوش نم کرد و پس کوشش میکرد که مو مصری قرار کنه که مو قرار که نه در مصر میکرد بالکل مو چیزار کسته کنه. بس حضرت موسی کسته چقدر کسته فرستریت میشده که یار ما اینا را آزاد کردم یال که نار میگه شما از خود خو یک نو چیزا بدرکن کنه طریقه که شما نیست و نشانی غلامی است اونا کسته جان چیلن میکرد. پس پروردگار نار چره مگه تب 40 سال کسته آواره منه مطلب دمنی کو صحرا از خاطر زیور دمنی کو صحرا نه که تا 40 سال کسته او میموری یا یادای از او چیزر کسته نداشته باشه، از اون مصری کسته استی از ذهن از نبوره او جنریشنی کنه که مطلب اونجا بوده رو خویت فکی مگه در آزرگی مثال نه که مگه خویی که در شیر درایت در مرگ برایت نه و همزوله که مطلب او خویی که تو از ریزگی بالمنی بس او تا که تو پیر نشده دیگه او جان تو اعلان منه مطلب تا که مرگی باشه مطلب او کسته اعلان. پس همزی خاطر 40 سال یک عمر است که مثلا کورنا جنریشن ختم میشه، نو جنریشن که در اونج پیدا میشه در منی صحرا منیزو دشت که اونا کسته نه مصر روش کده بودن نه کسته طاقت فرعون روش کدن طاقت لشکرش روش کدن و نه او انفلوئنسایی که اونج داشتن او شان و شوکتی بادشاهیت از نار که داشتن تا که مطلب زیر انفلوئنس از نور اونا منی صحرا که پیدا میشه منی چیزا که پیدا میشه مقیق مردمی سرگردان و چیزا کسته بزو خوی بوی صحرا کسته بالنا صحرا آزاد اوپن
دیگه گردبر تو آدم نیه تا دور دور بس تو کسته خوی از خود بالنی یک خوی آزاد فطری کسته بالنی بزوتیم سخت است که تو رو گو کسی دیگه بگیره ده چیزی از خود کسته پابند کنه کسته ده مطابق حساب کنو که شان و شوکت یا ده زور و ده چیزی از خود کسته طول بگیره دوباره چین کنه دوباره کسته ده زو زنجیرای بسته کنه برای زو کسته سخت میشه همزی خاطر ای حکم پروردگار که اینا مستن کسته تا 40 سال آواره باشن ده بنی چیزه کسته مستن کسته اینا را دیگه یک نو مردم یک نو جنریشن کسته برو درشنه اینی چیز کسته برای از ما کسته بسیار اهم بود پیش از اینکه مطلب ما تاریخی واقعات رو بگم که مطلب اینال تخمم آوارش دیگ مردم است که در پوره دنیا کسته در هر صورت کسته در صورت مهاجره کسته برو بدرشده دیگه اینال مستن این جنریشنی که مو نو مهاجرت در یک نسل که داره در اینجا کسته و آدمایی که سرش خلاص میشه و برایزنا بسیار فرستریشن میشه که وقتی که مینگرنه قومایی که آزاد شدن از یک لحاظ کسته در ملکای آزادتر هستن مثل یک شهری هستن برابر حقوق دیگه دارن لیکن رفتاری از نه اطوار از نه عادتای از نه خویای از نه کارای از نه افکار از نه بالکل اون چیز هسته که بقد بگی کسته ناده منی افغانستان هستن یا منی وطن هستن و اینچ کسته او غود بلی سرش استاده امو خوف امو ماحولی که در منی افغانستان اون مود ذهن از ناسته بز امو کاراری که مطلب برایزی که خود برای جان بچاو کدو خو یا برای محفوظ بودوی خو شر مطلب یک مردمای جابیر که مطلب حق و حقوق شزای کده مطلب بریز نکسته گو حق قائل نه اونم عادتار کسته دیگه ملکان کسته اون رو کسته بال نه اون مو چیزا کسته ریپیت میشه پس بریزی که مو آزاد چنین باید اون مو یک دونه صحرا که بنی اسرائیل کسته چیزا نشد آواره شده دونه کسته سرگردان پریشان موم کسته شاید اینمی نسلی از مو کسته نباید سرگردان پریشان و مهاجر آواره د این طرف باشه این نسل که ختم شنه نو نسل که دزی ملکا پیدا میشه چرکی اونا او غوروش نکده چرکی اونا غلامی او غوروش نکده چرکی اونا کسته یادو تا ملکا پیدا نشته که اونا مردمش کسته نسل پرست استن و مردم شی نسل پرست خود هر جای است لیکن شدید نسل پرستی که بله نسل پرستی خو فخر منن و ایتر افتخار نه که مطلب نسل پرستی نشان سیویلایزیشن است ایتر نشان تمدن است مو متمدنی مو مردمی تاریخی است پس شما هیچ حق ندارین یا شما هیچ برابر نمی مطلب این نشانی های نسل پرستی رو اور خوی بویره اینا کستن وش نکده باشه او چیزا کسته ده او زلتار کسته وش نکده باشه او چیزا روش نکده باشه آزاد که پیدا شده باشه این نو نسل کسته که بینگنه اینا شاید خوی بوی انسانهای آزاده کسته داشته باشه منی اونا کسته شاید از موقع مختلف عادتا داشته باشه از موقع مختلف خوی داشته باشه اونا شاید فکر سوچ کسته از با مختلف باشه ما کسته صرف یه آخر از خاطر ذکر کردم که ما دنزو امید کسته ششتم که دا او تایم اون مردم آره که توخ کنی نو نسل تو توخ کنی شاید تو کسته فرستریت نشنی شاید تو بگیار دختر و بچای کانفیدنت که مطلب بله فردیت خو بله شخصیت خو برای انسان بودوی خو برای آزر بودوی خو کسته فخر محسوس کنن و برای زو کسته کار کوشش هم کنن که او کسته مو فخر کسته خالی فخری خالی خولی نباشه و بیکب هم کسته کن خب مطلب یک خیال بود که مطلب ما گفتم قد شما کسته شیر کنم پیکچر که واقعات نیوزی که مشه دیگه رو شما تمام روز خبر میشین و مطلب که ما تشریح ویدیو گفتم انواع و اقسام ماهر آدم است که تجزیه و انواع و اقسام تجزیه که شما پیش خب بعد از این واقع بخشش باشه دوستایی که تایمشم قیمتی است ما خبر استم نمیخوایم تایمشم ضایع کنم شما در زی اسرا بودین که شما گو تجزیه های از این واقعات کسته ما در شروع ویدیو کسته که وعده کرده بودم اگر شما در انتظار زو هستین و ای افسانه رو نمیخواستین بشنوین ما شما کسته معذرت میخوایم که وقت شما کسته زایش دادین خو اینال مو موری طرفی تجزیه کسته تجزیه شخصی کسته و از منیزو کسته مو چیز یاد گرفته میتونه دیگه اینال مستن کسته یک هفته منده که مستن کسته سالگردی حمله حماس کسته دبلی اسرائیل شونه دیگه مستن کسته منی یک هفته کسته ما چر ذکر شیرونو که یک هفته چر که شما خبر استین او دا آفت اکتبر شدت و آفت اکتبر کسته بسیار یک تاریخی یک ترنینگ پوینت دوانی تاریخی خاورمیانه یا میدلیست کسته بود
خب شما خبر هستین، تجزیه نگارا هم شما که کلو شیندین چرا ترنینگ پوینتس از خاطر ازی بود که در او که اسرائیل که در او که کوشش میکرد طرف یک فرموله بوره، طرف یک چیز بوره که او که دمنه دنیای خاورمیانه که در عنوان یک ملک که قبول شونه، مثلا که شناخته شنه دیگه عربی ملکا که اکثرش تقریبا که ایر قبول کرد و مردم فلسطین زیاد چی رفتشتن و ایران هم که یک طرف ساید لاین شنه و استه دیگه ملکام که قبول کنه. لیکن وقتی که چیزا شد، وقتی که حماس حمله کرد، این تمام پلینا که چیزا شد خوی واقعا که شما خبر هستین و ایرم. لیکن از او که اهم گب او اینج که قصه برندینگ هستن، او چیزی که مطلب ما میخواستم که او چیزی که مو درو که از منیش که میخوای یاد بگیری تو خو اسرائیل که بریز خود یک برند جور کرد و او برند از اوی بود که مو او قصد طاقتور است، یک ایتر اکسپشنل قوم است، یک ایتر اکسپشنل ملک است، یک ایتر استثنایی که است وطن است یا ملک است یا سرزمین است یا مردم است که دیگه مردم هیچ دمنی مقابل زو دیگه هیچ دنیا نیه دیگه. اگر میدان جنگ باشه، میدان ساینس است، میدان تکنولوژی است، میدان اقتصاد است، مومنی هر چیز پیش رفته و همو تر منی میدان جنگ هم کست مومنی 6 روز کست میتونه 4 دانه ملکی عربی کست شکست بدی دیگه. یک برند بود که مطلب کست اینا کست پیش کرده که این مطلب مو در هر میدان کست مو نمبر 1 یک برند بود. در مقابل ازی کست یک برند دیگه بود، او برند کست برندی مقاومت است. در چرکی اونا خودن خوریال مقاومت میکنه، چرکی یک محور کست منیزی کست جور شده و منیزی برند است تمام تاپش کست تر شما تمام شو خبر هستین او برندی حزب الله بود. خب برند حزب الله کست چیز فرق داره قدزی برند اسرائیل ایر کست پیش ازی که ما تجزیه کنم در نظر از من کست بسیار اهم است تا که مو بفهمی که این واقعاتی که در زی روزا شده، این تاریخی واقعات که شده، از این کست این نتیجه زی کست چیز کار میشه و موزی کست چیز یاد گرفته میتونی در عنوان یک قوم کست. خب برند حزب الله ای است که مگه اسرائیل کست ای باید که در عنوان صرف اگر ما یک جویش استیت هستم یا یک یهودی ملک صرف مخصوص یهودی است و مو استثنایی مردم است که سر دیگه که در بالتر باشی اون ما در مقابل ازی کست یک نریتیوی متقابل دارم. اون نریتیو چیز است که باید ای تر ملک دمنه چیزا کست یک ناجایز ملک حساب کنه دیگه، مطلب جایزی در اینجا نیست. در مقابل ازی باید کست یک ملک باشه که دموکراتیک باشه، نه منیزو کست تمامی مذاهب و تمامی مردما کست بریزو کست چیزا برابر حقوق داشته باشه، بالکل یک مدل یک جمهوری ملک را کست که منیزو مثلا یهودی، مسلمان، عیسایی کست اینا دروز، عرب دیگه اینا مردمایی که از مختلف ملکای دنیا که آماده اونجی دیگه اینا کست تمام شی بیتنه کست زیری برابر حقوق کست داشته باشن و تمام شی کست برابر بیتنه دمنی حکومت کست شرکت کنن دمنی دیسیژن میکینگ کست. پس این یک برند دیگه است و مطابق از این برند کست اونا کست بر چیز میگم ای مطلب یه بریزی که توی اکسپشنالیزم چیزا کنی تو صرف آرگومنت کست تو یک آرگومنی که مطلب می آرگومنت کی نداره، لیکن بریزو که او آرگومنت تو بیکاپ کنی بریزو کست تو یک بریزو کست تو باید یک عملی جدوجهدم کست بریزو کست کنی دیگه. نال مستند کست تو کو اینی دو نریتیو که دمنیزی آمادن منیزی کست دیگه نالی کدام ازی کست اون لانگ ترم کست میتونه کامیاب باشه دیگه. اگر مو کست مثلا کست تاریخ توخ کنی مطلب اسرائیلیا کست بسیار کامیاب بدن منیزی که مثلا برین خور کست نه صرف انترودیوس کنن بلکه عملی طور پر هم نشو بدن. شما هم خبر هستن که در میدانی ساینس و تکنولوژی بسیار زور هستن دیگه، شما تمام شو خبر هستن. ما شما برشم چی ریپیت کنم دیگه، چای که در تعداد نوبل انعام والا آدما باشه، چای که مطلب انوینشن و چیزا کست باشه، چایزی که مطلب نو چیزا کست نو کمپانیا کست بنیاد شه میشه یا تکنولوژی کمپانیا میشه، چای که در میدانی فوجی میدان کست باشه
دیگه اینال مثلا کست دمانی میدلیست منی خاورمیانه کست کم سی کم بسیار مطلب یک طاقتور ملک است مطلب دینوانی برندینگ است بریخ جور کرد لیکن آفتی اکتبر که مطلب حماس حمله کرد و ازوات کست چیزا که شامل شد او اینی اکسپشنالیزم را کسته بنیزو کسته میده کرد او اکسپشنالیزم کسته میده کرد بس اونو برند که او جور کرد او برند کسته حساب کنو که او مینتین نتنستن دیگه همزو خاطر کسته ای یک کلان ترین واقعه کسته دمانی خاورمیانه منیزی بود که ای برند کسته در مقابل ازو دیگه برند که تا اینجا کسته پیش شدد که اگرچی مطلب منی مغرب کسته مردم کسته کوشش نکی اور بگی نا کسته دهشتگرد است لیکن مو درو میگن که او برند کسته اوور تایم دیگه مو نریتیوی که مطلب دمانی مغرب بود که یار نام مثلا دهشتگرد اونو استیستی درو میدان شد او کسته درو پاپولر میشه منی دنیا کسته اگرچی مثلا کسته تا هنوز را اینجی کسته منی مغرب دامیننت چیزا کسته طرفی اسرائیلی فی ورسته لیکن نو نسل نو جنریشن در نظر از ما کسته اینا کسته درو اینی چیزر کسته نو برند کسته درو طرفش اپیلش کسته منیش زیاد میشه و این واقعاتی که مثلا بعد از او که مثلا شده که مثلا منیزو کسته تقریبا 40,000 دنه فلسطینی مثلا کسته کشته میشه و منیزو یک بلوک اولاتای ریزه نونوها کسته کشته میشه و مطلب یک بلوک بیلدینگ ها کسته پیش چی میگن بازی دور سوشل میدیا دیگه تمام ازی فوتوها و ویدیوها و چیزا که برو بدر میشه بز مردم کسته درو مینگرنه هم که مطلب ای برای ازی که مثلا کسته اکسپشنالیزمی که تو بریز خون تا میلی یا استثنایی که میلی قیمتی ازی استثنایی بودو کسته چیز است بریزو تو باید چیز قیمت کسته پی کنی بریزو که تو میخوایی بگی ما استثنایی است و ما منفرد است و ما کسته اکسپشن استم بریزو تو راضی است که مردمای بسیار د کلان پیمانه کسته قربانی بدی بس در نظر از ما کسته ای یک چیزا کسته اینی کلانترین ضعف است که منی اسرائیل است و امیر کسته دیگه طرف که مور محور مقاومت خود مگه دیگه اونا کسته این می پوینتر بریزی کسته گرفتن نه صرف د منی میدان میډیا نریټیو گرفتن بلکه منی میدان جنگ هم کسته بریخ یک استراتژی جوړ کده بودن که است که د زبان خودی حسن نصرالله که مگفت که د فارسی کسته منی انترویوش اگر شما کسته گوش کده باشین منی زو کسته مگه مخ د ازرگی خود خو بگی آهسته آهسته بس د ایرانی کسته همشه یواش یواش خودچم کسته منی زو گفت استراتژی از نایی است که اونجا یواش یواش یعنی یواش یواش اونایی که ایرانی ولا چیز خبر نیست د ازرگی میگه سلو مطلب آهسته گب این استراتژی از نایی بوده که مثلا کسته جنگ کسته تو باید دور دراز کنی وجهشی برندینگ همونطور که ما گفتم که اسرائیل گفت ما کسته جنگ منی 6 روز کسته میتونم ختم کنم دیگه او اینال تقریبا یک هفته منده که 1 سال شونه دیگه منی یک هفته منده بر 1 سال شده الان که د منیزی کسته دیگه طرف را کافی کسته نقصان رسنده همونطور که شما خودم چون د جریان هستین منیزی کسته صدری تمام اهم واقعیت است که صدر ایران کسته د غول کشته شده کسته منیزو صدر حماس کسته منیزو کسته لیدرشپ کسته کشته شده منیزی کسته لیدرشپ حزب الله کسته کشته شده نه صرف کسته جنرال سکرتریش کشته شده بلکه تقریبا پورا فوجی کماند کسته از غول کسته از بین کسته رفته لیکن باوجودی که این قسکلو مردم کشته شده مطلب غزه تقریبا ختم شده جنوب لبنان کسته بریش کسته کلو تاوان شده مردم کسته منیزی کشته شده فوجیا کسته د منیزی کافی کشته شده لیکن دردراز بودوی جنگ کسته این کسته او برند چیزر کسته اسرائیل کسته از دو لحاظ کافی نقصان ده یک ایمیج فوجی شیر که مگودیار مو کسته جنگار کسته بنی 6 روز ختم منی او تقریبا سال میشه دیگه اردو میدان کسته منده نه صرف کسته این میدان منده منیزو کسته یمن خطوال دست نخورده یک 2 دفعه بمباری شده عراق که تاوال دست نخورده ایران کسته تاوال دست نخورده اگرچه منیزو یک 2 واقعه کسته شده یکش که مثلا صدر ایران رفته دیگهش کسته صدر چیز رفته لیکن دست نخورده دیگه همزی خاطر کسته این جنگ چی خواست دور دراز بوره ایر کسته مو کسته گفته نمیتنی چرکی چانسی زی مطلب استراتژی حزب الله ما خبر نیم چرکی ما یگو فوجی ماهر خمانیم و آماده مستم دیگه و گو سورسی چیزا پرایمری ما ندارم و کستم ترکش مو نیوز توغونید ما هم کسته نیوز توغونم بس مطلب تو از رفتاری
حزب الله که مطلب استراتژیش که متوم کدی که مثلا که است شروع روزا که است ام گرد بردی بارڈر هر چی قس کی بود اونا که است مثلا که است اگر گو کیمرا فیتا گو سنسر فیتا گو ریډار که است فیتا مطلب گو تایپ ابزرویشن گو بیلون است فیتا یا گو مثلا که است دیگه هر چیز کی درا که مطلب که مانیټر منه بارډر ایریا که است سری مرزر که است اونا رو میزد دیگه اینال او وقتی که تو که نیچ زار که تو میزنی که تو میگی چیم شکور کنه خو یکی معنی داره که مثلا تو میخوای زمینی حمله کسته بریج کنی دیگه همز خاطر تبال خو حزب الله زمینی حمله نکرده تو پورا فوجی کماند شکست از غول رفته لیکن آیا ایو رو روگ من ازی که مطلب دبل زمینی حمله کنه اگر ای زمینی حمله کنه مثلا کسته گیم رکسته بالکل چینج منه مو برندینگ که مو دروگه به اسرائیل زدی که اون مو جنگ منی شش روز ختم او بسیار کسته دور دراز میشه دیگه مزو خاطر کسته الان کی از لحاظ هوایی کسته متوام شم خبرین که دامیننس کسته قد اسرائیل است غالب کسته اسرائیل از مرزیخ کسته ارجع دلش میشه بمبارینه که چای کی سوریا باشه لبنان باشه فلسطین باشه حتی یمن باشه دیگه گو ایر فورس د مقابلش نیسته یا گو ایر دیفنس سیستم کسته د مقابلش نه اجازهش بالکل آزادانه بمبارینه چیزانه دیگه مزو خاطر بله ایر کسته دروی هوا ټوټل دامیننس از وسته لیکن بله زمین اگر حزب الله کسته مترکی مطلب استراتژیش از پیشنه یک سال که تقریبا میشه یک هفته مونده که یک سال شونه هم ترکی معلوم میشه اگر این استراتژی زو واقعا تر بوده که زمینی حمله کنه اگر گو تایم مو بینگرنی منی یک ماه منی دو ماه منی سه ماه منی 5 ماه 6 ماه منی سال مانه ممکن میشه اگر این واقع شونه دیگه او کسته بسیار کټ ډیمیج مونه برای چیزا بودوی اسرائیل کسته از لحاظ فوجی لحاظ کسته دیگه جنگ کسته بسیار دور دراز میشه و ایر فورس از او کسته کارآمد نمیشه چرک منی خاک خود چسته دیگه اون چی کسته بزن فوجی هم است بزن چه خب بیلدینگ ها که بیده و بیلدینگ های حزب الله خونیه و میزایل های زونی است دیگه اگر فوجی هم کسته کشته خب لازمی که جنگ بود خب منی زو کسته کشته میشه لیکن منی زمین خود خو منی علاقه خود خو منی میدان خود خو جنگ کدو کسته زیگلیاز کسته فوجی شکست میشه انلیس که مطلب اسرائیل و قز مطلب کامیاب باشه که مثلا کسته حزب الله نتنه گو زمینی حمله کنه مطلبی اندازی از ما متر که گفتم یک عام آدم دیگه شما د عنوان یک گوی عام انسان کسته خب دیگه یه خوینی طرف برندینگ دیوم ایسی برندینگ است که مثلا او اکسپشنالیزمی که مطلب اون گفتیار مو د عنوان قوم کسته که اکسپشنال قوم است اگر این زمینی حملش نه جنگ کست دور دراز میشه چرکی جنگ دور دراز شد منیزو خامخای گلوک بیلدینگ ها کشته میشه یک گلوک سیویلین کشته میشه یک گلوک اولادای ریزه کشته میشه یک است نه صرف نفرت تر کست د بنی خاورمیانه کست پورا نه بلکه د دیگه جای دنیا شخص کی جنگ دور دراز میشه ان چیزای مردم کسته مطلب پرسپکتیو مردم پرسپشن مردم کسته تبدیل میشه و این برندینگ اسرائیل کسته بسیار چیز میشه و دیر چقدر که جنگ دور دراز شنه منیزی کسته نمترش متوام چون خبر جنگ که شد خوی اقتصاد را بلیش اثر انداز میشه ساینسی چیزای شرکت اثر انداز میشه چرکی تمام توانایی انرژی چیز من انلیس که مطلب اینا گو چیز اکسپشن دیگه کست برو بتر کنال دیگه ما گفته نمیتونم که 100% تر میشه 100% تر میشه ماش مورد رو میگم اگر ای تر اگر ای شد چطور از وقتی که مطلب تو میگه ما یعنی که از پوینت A to پوینت B موری خو تو اگر رایت معلومدار بود و دم رایت گو ریکاورت نماده گو چیز نماده تو معلومدار بود اون چی کست میرسی مون د بنیاد امزی لاجیک کست ما کست درو کست کار میزنم خب دیگه اگر فر مثال حزب الله واقعی زمینی حمله کنه واقعی اگر مطلب زمینی حمله بیتنه ای که مطلب لیدرشپ شکسته که مثلا کسته د غول کی کشته شده او کسته از منی زوری کاور منه مطلب چرک اسرائیل درو کوشش نکی امو که مطلب گفت ما د منی 6 روز ما کسته میتونم پورا 4 دنه ملکای عربار چیز کنم یعلم درو امو برندینگ خور کسته درو میخواه چیزا کنه دوباره کسته ور زنده کنه که یعنی تو ما مثلا منی داروست نیستم کسته پورا لیدرشپی حزب الله کسته ختم کنم پورا میزایل سیستمای شرکت کسته تباه کنم دیگه اینال مثلا دیگه اینجی جنگ دو برند است و دیگه ای خو ما مطلب چری قزبله برند امفسیز منم و منی چیزای کسته چری چیزار کسته ما موگم و جیش از خاطر ازی است که مثلا بریزی منیزی خو اصل او پوینت کی بخشش باشه فون از ما کسته در ولیش کسته میسیج ما شاید زین از منو کم تید شاید شما کسته بریزی کسته کم دیسترب شده باشه ما طرف کسته معذرت میخوایم خب ما چرا
این قضیه امفسایز کردم بله برندینگ کسته دو برند و اور کسته تقابلش کسته پیش کردم و گفتم که مطلب این کسته کدام طرف کسته مور دیگه نال مطلب شما دو برند کسته وش کردین. یک برندش کسته ملک در نام اسرائیل کسته که او بنیاد چی بلی اکسپشنالیزم است. پس پشت از او پورا مغربی طاقت ها هم کسته هست. دیگه این مطلب یک نوبل از یک لحاظ مطلب نوبل چیزا کسته برندینگ از خاطر ازی است مطلب که تو میخوای قوم باشی که مطلب طرف اکسلنس موری طرف بهتری که از تو که بال دیگه کس نباشه. این بسیار یک نوبل چیزا است لیکن مینتین که دویزی بسیار سخته. اون لانگ رن کسته سخت است. وجهش از خاطر ازی سخته چرا که هر قوم کی باشه او کسته تاوبال داره. مارکیت باشه تاوبال کسته داره. نیچرل پروسیس هیچ وقت کسته خالی بال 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 نیسته. انسان هم کسته نه مثلا تو که ریزه است نونو است تو کٹا میشی جوان میشی میان عمری بزسته است یک پیری داره تا که مطلب یک نو جنریشن میشه. منی زندگی اقوام هم میشه. هیچ قوم گفته نمیتونه که ما کسته همیشه بال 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 مورم. دیگه همزو خاطری برند که اسرائیل کسته برای خود که جور کرده که مو اکسپشنال است و مو از دیگه که همیشه زور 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 است. این تاریخی طور پر صحیح نیست. یعنی شما تاریخی طور پر وش کردین که نه صرف کسته مصری‌ها کسته یهودیار کسته غلام جور کرده بلکه عراقی‌ها کسته زمان کسته اور غلام جور کرده که باز شاه ایران کسته اونار آزاد کردن از منیزی کسته یهودیار. رومنز کسته اینار کسته غلام جور کردن. از بعد کسته یوروپیانز کسته اینار کسته د عنوانی یک حساب کو که سب از انسان که د لیولش تاتر کسته اونار تاتر کسته حساب کردن. دیگه شما اونجا خاطر خوشنن که بدرفتاریایی که قد یهودیا دمنه مشرقی یوروپ شده دمنه روس شدن و مو ترکسته شما منی مغربی یوروپ کسته در صورت جرمنز کشته حتی که منی خود امریکا کسته تا که مطلب اینار بسیار تایم لگید که مثلا در موجوده سیچویشن با شروع آخو مطلب گفت و در دکانا بود که مطلب گفت dogs and Jews are not permitted. مطلب کسته که اگر تو یهودی یا سگی تو اجازت نی که منیزی دکان بای مثلا کسته دیگه نال مثلا دزو بدالی کسته اینا د منیزی ملک کسته مهاجرت کردن آمدن مطلب اینا یک 50-60 سال لگید که مثلا کسته خودون خوردزی سیچویشن کسته برسنه. لیکن بعض عمر مگم که تاریخی طور پر هم کسته مومیتنی بوگی که مثلا کسته اگر تو بگی یهودیا کسته اکسپشنال است اکسپشنال نیه بلکه تا بال شدن بالم رفتن تا هم آمدن بال رفتن تا آمدن بال رفتن تا آمدن بسیار بد روزان کسته وش کردن. یالم کسته دی اکسپشنالیزم را کسته مینتین کدو شوی مطلب پیشنه 50-60 سال کسته 50-60 سال نه بلکه 50 پیشنه 70 سال کسته اسرائیل کسته یا مردمایی که بله صهیونیزم کسته عقیده دارن اینا بسیار پیشرفت کرده. اسرائیل بسیار برده از یک مردمایی که در به در مهاجر کسته آماده بودن تا این روزی که اسرائیل کسته منی خاورمیانه یک طاقتورترین ملک است از هر لحاظ کسته دیگه ای خب بسیار کټ اچیومنت است. لیکن آیا این اچیومنت تو مینتین میتنی؟ اینی کسته یک کلانترین کسته چیز است. همزو خاطر برای آزره مطلب برای مردم از مو وقت که تو میگیار ما چیزا منم مثلا اگر تو میگی ما برندینگ از مو چطور باشه خب برندینگ هر قوم باید خود یک برند کسته برای جور کنه. پس در نظر از ما کسته آلترناتیو برند کسته ای که مطلب دغول که انسان مایه نه دغول کراس ازی کسته که تو هم میخوای که اکسپشنال باشی میخوای که از دیگه کده بهتر باشی از دیگه قوام کده از دیگه مردم کده از هر لحاظ بهتر باشی لیکن تو او را کسته در عنوانی برتری نیری د عنوان ازی که مثلا چرکی مو از سر دیگه کده د خاندو زوری چرکی مو سر دیگه کده زیاد مهنتی استه چرکی مو سر دیگه کده زیاد کامیاب استه از این لحاظ کسته مو از سر دیگه انسان ها کده بهتر است. پس دیگه انسان ها کسته چرکی مو نا کده کامیاب تر استه دیگه این رویه در نظر از ما این ذهنیت در نظر از ما ذهنیت برتری خواهی ذهنیت چیزه کسته برای آزره صحیح نیست. مطلب ما چیزن ای که مطلب تو میخوای پیش بری این برندینگ کسته. پس این رای درمیان اختیار کدو که مطلب تو میخوای بهتر و بهتر و بهتر بهتر باشی در هر میدان
لیکن تو با وجود از که تو بهتر هستی، تو خود از دیگه انسان ها که در بالاتر خیال نمونی. تو تمام انسان ها برای تو محترمه، تمام انسان ها، تمام اقوام کسته، تمام مذاهب کسته برای تو کسته قابل احترام است، زندگی هایش کسته، چیزایش کسته دیگه. اینی اخلاقیات رم کسته که تو دخول شمیری که تو اخلاقی طور پر خود رو اکسپشنل خیال نمونی. بیشک تو باله، از لحاظ علمی بال باشی، از لحاظ چیزا کسته پیسه کسته تو بال باشی، از لحاظ تکنولوژی کسته تو بال باشی، زور باشی، میلیتریلی کسته تو زور باشی، لیکن همبل باشی. همبل دیگه او تر که مثلا تو بگی یار ما کسته دیگر هیچ حق زندگی کدور نداره، یا باید یا ما باشم یا دیگه هیچ کس کسته مقابل من باشه. این چیز کسته باید دمانی ذهنیتی از مو کسته نباشه در عنوان قوم کسته، تاکه هر قوم کسته، هر مذاهب کسته قد حاضره انتر خود راحت محسوس کنه. دیگه او نه بگه یار مطلب حاضره مطلب میتن هر چیز باشه، لیکن حاضره کسته نمیتنه بد باشه. دیگه مطلب تو حق دفاع داره، مثلا تو کسته هر قوم حق دفاع داره، هر قوم حق داره که مطلب حق خور بگیره. اگر د قراری نشد یک زمان تو مجبوری دفاع کنی، د زور کنی، لیکن مطلب از اون نیست که تو ظلم کنی، مثلا کسته طرف بربریت بری. اینی چیزی برندینگ کسته، اینی تمام قصار کسته ما میخواستم قچم بگم اینی چیز کسته. خوینال در مقابل شمو تر ما گفتم که مثلا کسته برندینگ که مثلا کسته حزب الله کسته خود برای کسته پیش کرده الان که مذهبی رخ داره، لیکن برای غیر مذهبی آدم هم کسته منی زو اترکشن چی منی چیز است. اترکشن چه الان که از لحاظ تکنولوژی موش نکی بسیار بسیار کسته پس است، لیکن مسئله ترسته که اوور تایم این تکنولوژی گیپ کسته کم میشه. یعنی ما مطلب شما پیشین گویی از ما است، اگر شما شاید کسته قبول نکنین، لیکن ما اکسپکتیشن از ما این ترسته که تکنولوژی گیپ بسیار زیاد کسته ما نمیگم ده تیز رفتاری میشه. از خاطر ازی که ما مطلب تاریخی واقعاته که مطلب تو پس دوغونی، تو که وقتی مطلب پس دوغونی از او آغاز مطلب تو 30 سال 40 سال پیش که تو بوری، اون مردمایی که مطلب خلاف اسرائیل استادم شد، اونا کس از لحاظ تکنولوژی، از لحاظ علم، از لحاظ پیسه بسیار کمزور بودن. یا لکست در مقابلی از نا بسیار معیار زندگی از نا کست بال رفتن، افکارش رفتن، سوچ رفتن، از اگرچه تکنولوژی گیپ تا هنوز بسیار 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 زیاد است، علمی گیپ بسیار بسیار زیاد است، لیکن معنی زینی است که این گیپ همیشه کست مور هر چقدر که وقت تیر میشه این گیپ کست است کم میشه کم میشه کم میشه کم میشه و امکان داره یک روز برسه که این گیپ کسته او قدر کسته کم شونه که مثلا کسته دیگه او کانسپت اکسپشنالیزمی که نداشته باشه نور کسته نداشته باشه. اما نیزو میتونه حزب الله ختم شونه بالکل د جایزو نو ارگنایزیشن باشه یا میتونه اگزیست کنه بالکل شیب ماهیت ازو کسته بدلیش نه د غول کسته میتونه جنگاش نه یکی جنگ نه بلکه زیب آدم د آینده باز جنگ شنه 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 و جیش از خاطر زی است که دو برندینگ مودرو داره خاص طور پر برندینگ که اسرائیل بنیزو پیش منه که کسته خود خورا اکسپشنل کسته خیال نه ایده نظر از ما بنیاد یک کلیش کسته میشه د اینجا میله ای که مطلب بگم ما انتگریت میشم پارتی دیگه میشم دست خاطری اکسپشنالیزم دم رایزو کسته بسیار کتر ریکاورد دم رایزو کسته بسیار ریکاورد کسته ممنه. خب دیگه نالز منیزی کسته مو چه سبق میگیری متر که ما گفتم منیزی کسته ترسته که تو ضرورت داری هر قوم ضرورت داره همون که هر فرد ضرورت داره هر قوم ضرورت داره که از خود یک برند جور کنه، لیکن برند ازو بیشک تو برند است تو میخوای که تو پیش بری ایدئالیستیک باشی پیش بری چیزا کنی، لیکن تو باید کسته گنجایشی دیگه مردم هم کسته منیز داشته باشی، باید اخلاقی معیار کسته منی برندینگ بسیار بسیار اهم است. از خاطر ازی است که تو که اکسپشنل اشتی دیگه مردم خلاف تو میشه، پس تو باید کسته تو نمیتونی مطلب او اختلافات را زیاد چیزا کنی تا یک حد را کسته چیزا کنی چرا که کلان حصه انرژی است تو طرف از او مینتین کدوی زمور، لیکن اگر دیگه مردم حامی تو باشه حمایت تو باشه تو چانس ازی که تو گرو کنی و در قراری تو حصه دیگه مردم هاشنی دیگه مردم حصه است تو شونه نکسته بسیار برای است تو کسته آسان است. دیگه همزو خاطر ما خبر استم که آزره علم دوست است، آزره امن پسند است، آزره صفای پسند است، آزره کسته عدل پسند است. بزمزو خاطر کسته این برندایی که مدرومونی او برندای اکسپشنالیزم منیزو کسته نیست، اگرچه ما خوش دارم مگم که تو باید از هر لحاظ اکسلنس داشته باشی، لیکن تو باید طرف اکسپشنالیزم نری. این کلانترین سبقه
که مطلب مو میتونه زی واقعیت کسته داشته باشه. باقی چیکار میشه و میلیتریلی والا چیکار میشه و ای چیکار شد و چیکار شد و نوار شما کس در روز از نیوز هم میشنوین، نه شما کس از دیگه تجزیه نگاران میشنوین. امید نمی که مطلب ای کانسپت اینترپریتیشن برندینگ کس از منیزی واقعا کس این برندینگ دو قوتا کس از منیزو مو چیز یاد گرفته میتونی برای دوستا کس دلچسب بده باشه یا مستن کس یک زی شما گو چیز یاد گرفته باشه و تایم شما کس ضایع نشده باشه. خب دوستا لازمی است که گوار که ما گفتم شما تمامیشم شاید قد گری نکنین، شما کس شاید از خود اینترپریتیشن داشته باشین، از خود خاص تفکر داشته باشین، نگاه داشته باشین. شما کس یا سوال در ذهنتون باشه لازمی است اگر شما اونا رو در صورت میسیج در صورت کامنت کس دزما بیرسنین ما کس خوشحال میشم